اما در اینجا بحثی داریم در رابطه با مسافرت. خب خواهش میکنم دوستان به این بحث و در واقع نحوه اظهار نظر در رابطه با travel یا مسافرت دقت بفرمایید. What do you think about travel؟ شما چی فکر میکنید در رابطه با مسافرت؟ در پاسخ well، گفتیم well دوستان همون خوب هست، در واقع یک نوع صوت هست. خب I believe that، من معتقدم که travel is a kind of refresh for our body and mind. یعنی خب من فکر میکنم که یا معتقدم که travel یا مسافرت is a kind of kind دوستان به معنی مهربان هست، به معنی نوع هم هست. در اینجا kind به معنی نوع هست، یعنی مسافرت نوعی refresh هست، نوعی در واقع refresh یا در واقع نشاط مجدد هست یا بازسازی هست در واقع. For our body and mind، برای بدن و ذهن ما. Body and mind، mind هم که دوستان به معنی فکر یا ذهن هست، پس برای بدن و فکر ما یک نوع ریفرش هست مسافرت. در ادامه It is an opportunity. Opportunity یا opportunity دوستان به هر دو صورت تلفظ میشه، opportunity یا opportunity، هر دو به معنی در واقع تلفظ میشه و به معنی فرصت هست. پس it is an opportunity، یک موقع، یک فرصت هست در واقع. To get out of برای خارج شدن از the routine and repeated life، برای خارج شدن از routine and repeated life، زندگی روتین و تکراری. Repeated دوستان به معنی تکراری هست، repeated به معنی تکراری هست، repeat تکرار کردن، اما repeated یعنی تکراری. پس در واقع یک فرصتی است برای خارج شدن از to get out of the routine and repeated life، زندگی روتین، در واقع زندگی روزمره و تکراری. And to enjoy a new style of living for a few days، و برای لذت بردن از a new style of living، سبک جدیدی از زندگی برای چند روز. پس یک فرصتی است برای خارج شدن از زندگی روتین و تکراری و برای لذت بردن از سبک جدیدی از زندگی به مدت چند روز. در ادامه on a trip، در یک سفر، on a trip در یک سفر، we can visit new places، میتونیم مکانهای جدیدی رو ببینیم. and get familiar with آشنا شدن. سلام، از همه شما دعوت میکنم به پیج اینستاگرام و همینطور کانال آموزشی تلگرام من وارد بشید. نکته جالب این هست که دوستان، مطالبی رو که در این دو قرار میدم یکسان نیستن، یعنی شما میتونید مطالب آموزشی زبانهای مختلف رو در واقع در اینستاگرام و در کانال تلگرام من دنبال کنید، مطالبی که در واقع به صورت جدا هم من قرار میدم و یکسان و تکراری نیستن، اما عنوان هر دو اینها یکیه، یعنی هم اینستاگرام و هم تلگرام من علی کیانپور 1987 هست و به جز این دو هیچ پیج دیگه‌ای بنده دوستان ندارم، نه در اینستاگرام و نه در تلگرام.